درست کردن یه سوپ لعابدار رستورانی خوشمزه خیلی راحت تر از اون چیزیه که فکرشو میکنید. فقط کافیه تا آخر ویدیو با من همراه باشید تا درست کردنش رو یاد بگیرید. سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. بدون معطلی بریم سراغ درست کردن یه سوپ بی نهایت خوشمزه. یه دونه پیاز متوسط داریم که اون رو به تکه های درشت خرد میکنیم. بعد از اون هم احتیاج داریم به 2 عدد سیب زمینی متوسط که اون رو هم به تکه های درشت خرد میکنیم. حالا هویج لازم داریم. میتونید از یه هویج بزرگ و یا 2 تا هویج متوسط استفاده کنید. هویج ها رو کمی ریزتر خرد میکنیم که همزمان با سیب زمینی ها بپزن. در آخرم 3 تا 4 عدد گوجه فرنگی لازم داریم که اونها رو هم به 4 قسمت تقسیم میکنیم. حالا همه سبزیجاتی که خورد کردیم رو میریزیم توی یه قابلمه و به اندازه کافی بهش آب اضافه میکنیم. حالا شعله گاز رو روشن میکنیم و صبر میکنیم تا به جوش بیاد. بعد از اینکه به جوش اومد حدود 1/3 لیوان روغن اضافه میکنیم. بعد از 20 دقیقه سبزیجاتمون میپزن. اما برای اطمینان یکی از برش‌های هویج رو چک میکنیم که حتما پخته باشه. حالا همه موادمون رو با استفاده از گوشت‌کوب برقی میکس میکنیم. اگر گوشت‌کوب برقی ندارید میتونید مواد رو از آب خارج کنید، توی یه ظرف دیگه با گوشت‌کوب بکوبید و دوباره به آب برگردونید. حالا نصف لیوان برنج نیم دونه و 1 لیوان سرخالی جو پرک رو توی یه ظرف میریزیم و چند بار میشوریم و آبش رو عوض میکنیم. لطفاً در حین دیدن ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. این شکلی که شستیمش و تمیز شد، حالا اون رو به قابلمه اضافه میکنیم. حالا من اینجا 2 عدد عصاره الیت هم اضافه میکنم. 1 عدد عصاره مرغ و 1 عدد عصاره گوشت بره. اضافه کردن عصاره ها به سوپ باعث میشه که طعم سوپمون بهتر بشه و سوپ لعاب بیشتری بده. یک لیوان هم رشته سوپ لازم داریم که 5 دقیقه بعد از اینکه برنج و جو پرک رو اضافه کردیم اون رو هم به سوپ اضافه میکنیم. برای سبزی سوپ هم از کمی جعفری خرد شده اضافه میکنیم. من جعفری رو از قبل توی فریزر داشتم و 2 تکه به سوپم اضافه میکنم. حالا در قابلمه رو میبندیم تا زمانی که برنج نیم دونه و سبزی ها کامل بپزن و نرم بشن. معمولا این روند 10 تا 15 دقیقه با شعله متوسط طول میکشه. و به همین راحتی یه سوپ رشته رستورانی لعابدار و خوشمزه آماده میشه. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. لحظاتتون خوش. خدا نگهدار.